چو من تنگ روی اندرارم به روی سرایت شما را همه گفت و گوی نگه کرد رستم به روشن روان به شاه و سپاه و رد و پهلوان نیامتش با مغز گفتار اوی سرش تیزتر شد به پیکار اوی تهمتن چو برخاست به راه بفرمود تا خلعت آرند شاه نپذ رفت از او جامه و اسب و زر که ننگ آمدش زان کلاه و کمر بیامد دو از برگاه اوی همه تیره دیدختر و ماه اوی برون آمد از شهر مازندران سرش گشته بود زان سخنها و گران چو آمد به نزدیک شاهندرون دل دارش پر از جوش خون، ز مازندران هرچه دید و شنید، همه کرد بر شاه ایران پدید. و آن پس ورا گفت مندیش هیچ، دلیری کن و رزم دیوان بسیج. دلیران و گردان آن انجمن، چناندان که خارند بر چشم من. چو رستم ز مازندران گشت باز شهن در زمان رزم را کرد ساز سرا و پرده از شهر بیرون کشید سپه را همه سوی هامون کشید سپاهی که خورشید شد ناپدید چو گرد سیاه از میان بردمید نه دریا پدید و نه هامون و کوه زمین آمد از پای اسپان ستوه همی راند لشکر برانسان دمان نجستیچ هنگام رفتن زمان چو آگاهی آمد به کابوس شاه که تنگ در آمد ز دیوان سپاه بفرمود تا رستم زال زر نخستین بران کینه بندد کمر به توس و به گودرز کشوادگان، به گیو و به گرگین آزادگان بفرمود تا لشکر آراستند، سنان و سپرها بپیراستند. سراپرده شهریار و سران کشیدند بر دشت مازندران، عبر میمنه توس نوزر به پای، دل کوه پر ناله کرنای. چو گودرز کشفاد بر می سره شده کوه آهن زمین یک سره سپهدار کابوس در قلبگاه زهر سو رده برکشیده سپاه به پیش سپاه هندرون پیلتن که در جنگ هرگز ندیدی شکن یکی نامداری ز مازندران به گردن برآورد گرز گران که جویان بودش نام و جوینده بود، گراینده گرز و گوینده بود، به دستوری شاه دیوان برفت به پیش سپهدار کابوس تفت. همی جوشنن در تنش برفروخت، همی تف تیغش زمین را بسوخت. بیامد به ایران سپه برگذشت به توفید از آواز او کوه و دشت همی گفت با من چه جوگت نبرد کسی کو برانگیزد از آب گرد نشد هیچ کس پیش جویان برون نه به جنبید در تن نخون به آواز گفتان زمان شهریار به گردان هوشیار و مردان کار که زین دیوتان سر چرا خیره شد از آواز او رویتان تیره شد ندادند پاسخ دلیران به شاه زجویان به پجمور گفتی سپاه. یکی برگرایید رستم انان بر شاه شد تابداد سنان که دستور باشد مرا شهریار شدن پیش این دیو ناسازگار بدو گفت کابوس کین کار توست از ایران نخواهد کس جنگ جوست چو بشنید از او این سخن پهلوان بیامد به کردار شیر جیان برانگیخت رخش ز جای به در درون نیزه سرگرای به آورد گه رفت چون پیل مست یکی پیل زیر اژدهایی به دست انان را بپیچید و برخاست گرد زبان گش بلرزید دشت نبرد به جویان چنین گفت کی بد نشان بیفگند نامد زگردن کشان، کنون بر تو بر جای بخشایش است، نه هنگام آورد و آرامش است. بگرید تو را آن که زاینده بود، فزاینده بود در گزاینده بود. بدو گفت جویان که ایمن مشو، ز جویان و از خنجر سردرو رو، که اکنون به درد جگر، مادرت بگرید بدین جوشن و مخفرت که آواز جویان درستم رسید خروشی چو شیر جیان برکشید پس پشت او اندر آمد چو گرد سنان بر کمربند او راست کرد بزد نیزه بر بند در و زره زره را نماندیچ بند و گره ز زینش جدا کرد و برداشتش چو بر باب زن مرغ برگاشتش. بیانداخت از پشت اسپش به خاک دهان پر ز و زره چاک چاک. دلیران و گردان مازندران به خیره فرو ماندندندران. سپه شد شکست دل و زرد روی برآمد ز گفت گفتگوی. بفرمود سالار مازندران به یک سر سپاه از کران تا کران که یک سر به تازید و جنگ آورید، همه رسم و راه پلنگ آورید. برآمد زهر دو سپه بوغ و کوس، هوا نیلگون شد زمین آب نوز. چو برق درخشنده از تیر میغ، همی آتش افروخت از گرز و تیغ، هوا گشت سرخ و سیاه و بنفش زبس بس و گونه گونه درفش زمین شد به کردار دریای قیر همه موجش از خنجر و گرز و تیر دوان باد پایان چو کشتی براب سوی غرق دارند گویی شتاب همی گرز بارید بر خود و ترگ چو باد خزان بارد از بید برگ به یک هفته دو لشکر نامجوی به روی اندر آورده بودند روی به هشتم جهاندار کابوس شاه ز سر برگرفتان کیا به پیش جهاندار گیهان خدای بیامد همی بود گریان به پای از آن پس به مالید بر خاک روی چنین گفت کی داور راست گوی بر این نر دیوان بی بی مباک توی آفریننده آب و خاک مرا ده تو پیروزی و فرحی به من تازه کن تخت شاهنشهی بپوشید از آن پس به مخفر سرش بیامد بر نام بر لشکرش خروش آمد و ناله کرنای به چون کوه لشکر ز جای. سپه بفرمود تا گیب و توس به پشت سپاه هندر آرند کوس. چو گودرز درز شاوران چو روحام و گرگین جنگاوران گرازه همین شد به سان گراز درفشی برافراخت هفت یاز چو فرهاد و خراد و برزین و گیو برفتند با نامداران نیو تهمتن به قلب در آمد نخوست زمین را به خون دلیران بشوست چو گودرز کشواد بر میمنه سلیح و سپه برد و کوس و بنه از آن میمنه تا بدان میسره به شد گیو چون گرگ پیش بره ز شبگیر تا تیره شد آفتاب همی خون به جوین در آمد چو آب ز چهره بشد شرم و آین مهر همی گرز بارید گفتی سپر ز کشته به هر جای بر توده گشت گیاها به مغز سرالوده گشت. چو رعد خروشنده شد بوغ کوس، خورن در پس پرده آب نوز. از آن سو که بود شاه مازندران، بشد پیلتن با سپاهی گران. زمانی نکرد و یل جای خیش، بیافشارد بر نگه پای خیش، چو دیوان و پیلان پرخاش جوی به روی در آورده بودند روی جهانجوی کرد از جهاندار یاد سناندار نیزه بدارنده داد براهیخت گرز و برآورد جوش هوا گشت از آواز او پرخروش برآوردان گرد سالار کش نه با دیو جان و نه پیل هش فگنده همه دشت خرطوم پیل همه کشته دیدند بر چند میل از آن پس تهمتن یکی نیزه خواست سوی شاه مازندران تاخت راست چو بر نیزه رستم افگند چشم نماندیچ با او دلیری و خشم یکی نیزه زد بر کمربند اوی ز گبرندر درآمد به پیوند اوی، شد از جادوی تنش یک لخت کوه، از ایران او بر نظاره گروه. تهمتن فرو ماندن در شگفت، سناندار نیزه به گردن گرفت، رسیدن در آن جای کابوس شاه، عبا پیل و کوس و درفش و سپاه. به رستم چنین گفت. کیسر فراز چه بودت که ای در بماندی دراز؟ بدو گفت رستم که چون رزم سخت ببود و بیافروخت پیروز بخت، مرا دید چون شاه مازندران به گردن برآورد گرز گران، به رخش دلاور سپردم انان، زدم بر کمربند گبرش سنان، گمانم چنان بود که او شد نگون کنون آگد از کوه زین برون. بر این گونه شد سنگ در پیش من، نبود آگه از رای کم بیش من. بر این گونه خارا یکی کوه گشت، ز جنگ و ز مردی بیاندو گشت. به لشگرگهش برد باید کنون، مگر کاگد از سنگ خارا برون. زلشکر هران کس که بود زورمند بسودند چنگاز مودند بند نبرخواست از جای سنگ گران میانندرون شاه مازندران گب پیل تن کرد چنگال باز بران آزمایش نبودش نیاز بران گونه آن سنگ را برگرفت که از او ماند لشکر سراسر شگفت. پیاده همی رفت بر کتف کوه، خروشان پس پشت او در گروه. عبر کردگاه را فرین خاندند، برو زر و گوهر برفشاندند. به پیش سراپرده شاه برد، بیفگند و ایرانیان را سپرد. بدو گفتری دون که پیدا شوی بگردی از این تنبل و جادوی وگر نه به گرز و به تیغ و تبر ببرم همه سنگ را و سر به سر چوبشنید شد چون یکی پار ابر به سربرش پولاد و برتنش گبر تهمتن گرفتان زمان دست اوی بخندید و زی شاه بنهاد روی چنین گفت کاوردمان لخت کوه زبیم تبر شد به چنگم ستوه به روگش نگه کرد کابوس شاه ندیدش سزاوار تخت و کلا و آن رنج یاد کرد دلش خسته شد سر پر از باد کرد به دشخیم فرمود تا تیغ تیز بگیرد کند تنش را ریز ریز. به هشت کس فرستاد زود، بفرمود تا خاسته هر هرچه بود، ز گنج و ز تخت و ز در و گوهر، ز اسب و سلیح و کلاه و کمر، نهادند هر جای چون کوه کوه، برفتند لشگر همه همگروه. سزاوار هر کس ببخشید گنج، به ویژه کسی کش بود رنج. زدیوان هران کس که بود ناسپاس و ایشان دل انجمن پرحراس به فرمودشان تا بریدند سر فگندند جایی که بود ره گذر. و آن پس بیامد به جای نماز همی گفت با داور پاک راز. به یک هفته بر پیش یزدان پاک همی با نیایش به پیمود خاک. به هشتم در گنج ها کرد باز، ببخشید بر هر که بودش نیاز. همی گشت یک هفته زین گونه نیز، ببخشید آن را که بایست چیز. سیوم هفته چون کارها گشت راست، می و جام یاقوت و میخاره خواست. به یک هفته با ویژگان می به چنگ، به ما زندران کرد زن پست رنگ. تهمتن چنین گفت با شهریار، که هر گونه مردم آید به کار. مرا این هنرهاز اولاد خواست، که بر هر سوی راه به مود راست. به مازندران دارد اکنون امید چنین دادمش راستی را نوید کنون خلعت شاه باید نخوست یکی عهد و مهری برو بر درست که تا زنده باشد به مازندران پرستش کنندش همه مهتران چو بشنید گفتار خسرو پرست برزد جهاندار بیدار دست ز مازندران مهتران را بخواند، ز اولاد چندی سخنها براند سپردان زمان تخت شاهی بدوی و آنجا سوی پارس بنهاد روی چو در شهر ایران رسید ز گرد سپه شد هوا ناپدید برآمد همی تا به خرشی جوش زن و مرد شد پیش او با خروش همه شهر ایران بیا راستند. می و رود و رامشگران خواستند جهان سر به سر نو شد از شاه نو ز ایران برآمد یکی ماه نو چو تخت بنشست پیروز و شاد در گنج های کهن برگشاد زهر جای روزی دهان را بخاند به دیوان دینار دادن نشاند برآمد خروش از در پیلتن بزرگان لشکر شدند انجمن همه شادمان نزد شاه آمدند بر آن نام بر پیشگاه آمدند تهمتن بیامد به سر بر کلاه نشست از بر تخت نزدیک شاه سزاوار او شهریار زمین یکی خلعت با آفرین یکی تخت پیروزه و میش سار یکی خسروی تاج گوهر نگار یکی دست زربفت شاهنشهی عبا یاره و توق و بافرهی صد از ماه رویان زرین کمر صد از مشک مویان بازی بفر صد از اسب بازین و زرین ستام صد از سر و زرین لگام همه بارشان دی به خسروی ز چینی و رومی و از پهلوی ببردند صد بدر دینار نیز ز رنگ و ز بوی و ز هر گونه چیز ز یاقوت جامی پر از مشک ناب ز پیروز دیگر یکی پر گلاب نوشته یکی نامی بر حریر ز مشک و ز عنبر ز عود و عبیر سپردین به سالار گیتی فروز به نوی همه کشور نیم روز چنان کس پس عهد کابوس شاه نباشد بر آن تخت کس را کلا مگر نام بر رستم زال را خداوند شمشیر و گوپال را از آن پس بر او آفرین کرد شاه که بی تو مبیناد کس پیشگاه دل تاجداران به تو گرم باد روانت پر از شرم و آزرم باد فرو برد رستم به تخت بسی که گذر کرد و بربست رخت خروش طبیره بر آمد شهر ز شادی به هر کس رسانید بهر. بشد رستم زال و بمشست شاه، جهان کرد روشن به آین و راه. به شادی بر تخت زرین نشست، همی جور و بیداد را در ببست. زمین را ببخشید بر مهتران، چو باز آمد از شهر مازندران، به توسان زمان داد اسفه بدی بدو به دو گفت از ایران بگردان بدی پس آنگه سپاهان به گودرز داد و را کام و فرمان آن مرز داد و از آن پس به شادی و می دست برد جهان را نموده بسی دست برد به زد گردن غم به شمشیر داد نیامد همی بر دل از مرگ یاد زمین گشت پر سبز و آب و نم بیا راست گیتی چو باغ ارم توانگر شد از داد و از ایمنی زبد بسته شد دست اهریمنی به گیتی خبر شد که کابوس شاه ز مازندران بستدان تاج و گاه بماندند یک یکسر همه زین شگفت که کابوس شاهین بزرگی گرفت همه پاک با هدیه و وانصار کشیدند صف بر در شهریار جهان چون بهشتی شد راسته پر از داد و آگنده از خاسته سرآمد کنون رزم مازندران به پیش آورم جنگ هاماوران رزم کابوس با شاه هاماوران از آن پس چنین کرد کابوس رای که در پادشاهی به جنبت زجای از ایران بشد تا به توران و چین گذر کرد از آن پس به مکران زمین زمکران شد راسته تا زره میانها ندیدیچ رنج از گره. پذیرفت هر مهتری باج و ساب، نکرد آزمون گاو با شیر تاب. چنین هم گرازان به بربر شدند، جهانجوی با تخت و افسر شدند. شه بربرستان بیاراست جنگ زمانه، دگرگونه تر شد به رنگ. سپاهی بیامد بربر به رزم که برخاست از لشکر شاه بزم. هوا گفتی از نیزه چون بیشه گشت. خور از گرد اسپان پرندیشه گشت. ز گرد سپه پیل شد ناپدید کس از خاک دست و انان را ندید. به زخمن آمد همی فوج فوج بران سان که برخیزد از آب موج چو گودرز گیتی بران گونه دید عمود گران از میان برکشید بزد اسب با نامداران هزار ابا نیزه و تیر جوشن گذار براویخت و بدرید قلب سپاه دمان از پسندر همی رفت شاه تو گفتی ز بربر سواری نماند به گردن در اون داری نماند به شهران درون هر که بود سال خرد چو برگشته دیدند باد نبرد همه پیش کابوس شاه آمدند که گر خسته و پرگناه آمدند که ما شاه را چاکر و بنده ایم همه باج را گردن افکنده ایم به جای درم زر و گوهر دهیم سپاسی سیز گنجور بر سر نهیم ببخشود کابوس و بنباختشان یکی راه و آیین نو ساختشان و از آن جایه بانگ سنج و درای برآمد ابا ناله کرنای چو آمد بر شهر مکران گذر سوی کوه قاف آمد و باختر چو آگاهی آمد بر ایشان ز شاه نیایش کنان برگرفتند راه پذیره شدندش همه مهتران به سر برنهادند باژ گران چو فرمان گزیدند بگرفت راه بیازار رفتند شاه و سپاه سپه را سوی زابلستان کشید به مهمانی پور دستان کشید. به بود شاه یک ماه در نیم روز، گهی رود و می خواست، گه باز و یوز. بر این بر نیامد بسی روزگار که بر گوشه گلستان رست خار. کس از آزمایش نیابد جواز، نشی بایدش چون شود بر فراز چو شد کار گیتی بران راستی پدید آمد از تازیان کاستی یکی با گوهر مرد با گنج و نام درفشی برافراخت از مصر و شام ز کابوس کی روی برتافتند در کهتری خار بگذاشتند چو آمد به شاه جهان آگهی که انباز دارد به شاهن شهی به کوس و برداشت از نیم روز سپه شاد دل شاه گیتی فروز همه بر سپرها نبشتند نام بجوشید شمشیرها در نیام سپه راز هامون به دریا کشید بدان سو کجا دشمن آمد پدید. بی اندازه کشتی و زورق بساخت، برا شفت و بر آب لشکر نشاخت. همانا که فرسنگ بودی هزار اگر پای با راه کردی شمار. همی راند تا در میان سه شهر زگیتی بر این گونه جویند بر. به دست چپش مصر و بربر به بر بر راست زره در میانه برانسو سو که خواست به اون شهر هاماوران به هر کشوری در سپاهی گران خبر شد بدیشان که کابوس شاه بر ز آب زره با سپاه هما باز گشتند یک با دگر سپه را سوی بربر بر آمد گذر. یکی گشت چندان یل تیغ زن، به بربرستان در شدند انجمن. سپاهی که یاو و صحرا و کوه شد از نعل اسپان ایشان ستو. نبود شیر در رنده را خوابگاه، نگور جیان یافت بردشت را پلنگ از بر سنگ و ماهی در آب همان در هوا ابر و پران عقاب همی راه جستند و کی بود راه دد و دام را بر چنان رزمگاه چو کابوس لشکر به خشکی کشید کسان در جهان کوه و صحرا ندید جهان گفتی از تیر و از جوشن است ستاره ز نوک سنان روشن است ز بس خود زرین و زرین سپر به گردن برآورد رخشان تبر تو گفتی زمین شد سپهر روان همی بار از هندی روان ز مخبر هوا گشت چون سند روز زمین سر به سر تیره چون آب نوس. به در رید کوه از دم گاودم زمین آمد از سم اسپان به خم زبانگ تبیره به بربر بر ستان تو گفتی زمین گشت لشکر ستان برآمد آمد ز ایران سپه بوغ و کوس برون رفت گرگین و فرهاد و توس و از آن سوی گودرز کشواد بود چو گیب و چو شیدوش و میلاد بود فگندند بر یال اسپان انان به زهراب دادند نوک سنان چو بر کوه زین نهادند سر خروش آمد و چاک چاک تبر تو گفتی همی سنگ آهن کنند و گر آسمان بر زمین برزنند چو بر کوه زین نهادند سر خروش آمد و چاک چاک تبر تو گفتی همی سنگ آهن کنند و گر آسمان بر زمین برزنند به جنبید کابوس در قلبگاه سپاه هم در آمد به پیش سپاه جهان گشت تاری سراسر ز گرد ببارید شنگرف بر لاژورد تو گفتی هوا ژاله بارد همی به سنگن لال لاله کارد همی به چشم سنان آتش آمد برون، زمین شد به کردار دریای خون. سلشگر چنان شد ز ایرانیان که سرباز نشناختند از میان. نخستین سپهدار هاماوران بیفگند شمشیر و گرز گران. غمی گشت و شاه زنهار خواست. بدانست کان روزگار بلاست. به پیمان که از شهر ها ماوران سپه بد دهد ساب و باجه گران. ز اسب و سری و تخت و کلاه فرستد به نزدیک کابوس شاه. چو این داده باشد بر او بگذرد. سپاهش بر و بوم او نسپرد. ز گوینده بشنید کابوس کی بر این گفت ها پاسخ افگند پی. که یک سر همه در پناه منید پرستنده ی تاج و گاه منید از آن پس به کابوس گوینده گفت که او دختری داردم در نهفت که سر سرب بالاش زیباتر است ز مشک سیه بر سرش افسر است به بالا بلند و بگیسو کمند زبانش چو خنجر لبانش چو قند بهشت ایستا راسته پرنگار چو خورشید تابان به خرم بهار نشاید که باشد به جز جفت شاه چه نیکو بود شاه را جفت ما به جنبید کابوس را دل ز جای چنین داد پاسخ که این است رای گزین کرد شاه از میان گروه یکی مرد بیدار دانش گران مایه و گرد و مغزش گران بفرمود تا شد به هام آوران. چنین گفت رایش به من تازه کن بیا رای مغزش به شیرین سخن بگویش که پیوند ما در جهان بجویند کار آزمود مهان که خورشید روشن ز تاج من است زمین پایه تخت آج من است هر کس که در سایه من پناه نیابد از او کم شود پایگاه کنون با تو پیوند جویم همی رخ آشتی را بشویم همی پس پرده ی تو یکی دختر است شنیدم که گاه مرا در خر است که پاکیز تخم است و پاکیز تن ستوده به هر شهر و هر انجمن چو داماد یا بی چو پور قباد چنان دان که خورشید داد تو داد بشد مرد بیدار روشن روان به نزدیک سالار هاماوران زبان کرد گویا و دل کرد گرم بیاراست لبرا لب را به گفتار نرم ز دادش فراوان سلام از آن پس به گفتان چه بود از پیام چو از او شاه هاماوران درش گشت پر درد و سر شد گران همی گفت هرچند کوپاد شاست جهاندار و پیروز و فرمان رواست. مرا در جهان این یکی دختر است که از جان شیرین گرامی تر است. فرستاده را گر کنم سرد و ندارم پی و مایه کارزار. همان به که این درد را نیز چشم بپوشیم و بر دل بخوابیم خشم. چنین گفت با مرد شیرین سخن که سر نیست این آرزو را نبون همی خواهد از من گرامی دو چیز که آن را سه دیگر ندانیم نیز مرا پشت گرمی بود از خواسته به فرزند بودم دلاراسته، به من زین سپس جان نماند همی وگر شاه ایران ستاند همی سپارم کنون هرچه خواهد بدوی نتابم سر از رای و فرمان اوی غمی گشت و سودا را پیش خاند، ز با او سخنها براند بدو گفت که از مهتر سرفراز که هست از مهی و بهی بی نیاز فرستاده چرب گوی آمده است یکی نام چون زند و استاب به دست همی خواهد از من که بی کام من، ببرد دل و خواب و آرام من. چه گویی تو اکنون، هوای تو چیست؟ بدین کار، بیدار، رای تو چیست؟ بدو گفت سودا به زین چاره نیست، از او بهتر امروز غمخاره نیست. کسی کو بود شهریار جهان بر و بوم خواهد همی از مهان ز پیوند با او چرایی دوژم کسی نشمرد شادمانی به غم ز پیوند با او چرایی دوژم کسی نشمرد شادمانی به غم بدانست سالار هاماوران که سودابه را آن نیامد گران. فرستادی شاه را پیش خواند و از آن نام دارانش برتر نشاند. ببستند بندی بر خیش بر آنسان که بود آن زمان دین خیش به یک هفته سالار هاماوران همی ساختن کار با مهتران بیاورد پس خسرو خسته دل پرستنده سیصد اماری چهل هزار استر و اسب و اشتر هزار ز دیبا و دینار کردند بار اماری به ماه نو راسته، پس پشت و در اون خواسته یکی لشکر آراسته چون بهشت تو گفتی که روی زمین لاله کشت چو آمد به نزدیک کابوس شاه دلارام با زیب و با فروجاه دو یاقوت خندان دو نرگس دو جم ستون دو ابرو چو سیمین قلم نگه کرد کابوس و خیره بماند به سودا به بر نام یزدان بخواند. یکی انجمن ساخت از بخردان زبیدار دلپیر سرموبدان سزادی